سلام، امیرعلی هم. خوش اومدید به کانال ایتونز. خوش اومدید به اولین ویدیو چنل من. خب ما برای اولین ویدیو چنل اومدیم یه استریم خفن از 2 تا اکانت کلش آف کلنز من بریم. 2 تا اکانتی که یه اکانت خیلی از سال تلاش کردم روش، یه اکانت نه کلا فکر کنم 3-4 ماه بازی کردم و تلاش کردم و بیایم ببینیم چیه. حالا ما تو این کانال میخوایم چیکار کنیم؟ اول از اینو بگم استریم های مختلف، هر چی که شما البته دوست داشته باشید، استریم های مختلف داریم. بعد استریم کالاف، پابجی، هر چی که شما بخواید. چالش های مختلف داریم، تست های خوراکی مختلف داریم و از این قراره. بدون مقدمه بزنیم بریم به سراغ اولین ویدیو. لیتس گو. چطورید بچه ها؟ خوبید؟ ببینیم اول رکورد. خب دفعه قبلی چون یه دونه ویدیو براتون گرفتم، حالا اونم الان بهتون میگم چند ستاره شدیم. بعد فهمیدیم که رکورد نبودش. سری بریم توی اون یکی چیز. اون اکانتیه که بهتون گفتم خیلی قوی تره. این اکانت بهتون گفتم یه ذره ضعیف تره، یه ذره الکی اومده بالا. فقط تلاش کردم که اومده بالا دیگه. ببینید همونجوری. بعد همچین آدمایی هم داریم. من با دراگون بیشتر حال میکنم بالا اتکام. 2 تا هم از اینا بذاریم. گاوچرون هم که خداستی اصلا. یه 7 تا از اینا. و تلسم من کم باز کردم، ولی تسلا الان بهترینشونه. تسلا اسمش دیگه نه، لایتنینگ اسپل. خب بریم سراغ اولین اتک. میخواستم یه اتک ضعیف بزنم. الان تا آخر ویدیو هم اون اتک ضعیفه که زدیم و میذارم براتون احتمالاً اگه بشه آپلود کرد. ولی خب 21 کاپش، پولاش هم خوب نیست، به دردم نمیخوره. این لحاظ قدرتی بالاتر از منه، یعنی بخوام من حمله کنم نمیتونم یه اتک خفن بزنم. اینجا بذارید دنبال راحت تریش بگردیم. راحت تر از این میخوایم. ببین این تنها راحتیش میدونید چیه؟ چون جمعه، چون یه ذره مپش جمعه. الان نگاه کن، این یه تیکه رو نمیشه زدش، چون بخوایم از این تیکه رد بشیم به اون تیکه برسیم سخت میشه. پس اینم ولش کنیم، کنسله. اینم ولش کنیم. این الان تنها آپشنی که داره. یه سری از این خفنایی که داره چیز کنه در حال ساخته، مثل این موفشنگه و اینا. من آلو ببخشید اگه من نوبم و اسم اینا رو نمیدونم، چون واقعا تجربه خاصی ندارم. فقط لول آوردم بالا که به شما یه ویدیو خفن بگیرم تا حال کنید. اینم نزنیم، ولش کنیم. دنبال پول و سکم، البته دنبال اکسیر نیستم، چون اکسیر هم میبینید که بره. حالا میپرسید چرا انقدر اکسیرت پایینه؟ گفتم که فقط الکی آوردمش بالا. این هم خوبه، این هم اکسیرش خوبه، هم جمع‌تره، هم نکاتی که گفتم و داره. حالا چیکار میکنیم؟ به جای اینکه این همه تسلا بزنیم، تسلا ها رو میزنیم وسطش و فنا میره 2 تا از اینا. حالا همینجا هم همینجوری میکنیم، تسلا وسطش 2 تا میره، یه دونه دیگه لازم داریم. چیکار میکنیم؟ میریزیم دیگه. حالا نوبت ریختن ماه. بریم. باید حملات رو انقدر قوی کنیم که نتونن بهمون برسن. من از یه جا حمله میکنم تو اینجا. استراتژیکم هم اینجوریه که از یه جا حمله کنم احساس میکنم بهتره. ولی اگه یه جایی جمع حمله میکنی که بتونی همه رو بزنی. بعد با دراگونات که از هوا حمله کنم. الان اینجا هوا زناشو زدم، نتونه کاری کنه. خب بذار ببینیم چیکار میکنن. بریم جلو ببینم. خب کوینمو دارم میزنم. دالر شهره داره میخوره. خب کوینم الان وقتشه هیرو بشه. بزن دمت گرم. ای جانم. کوین بهترین چیزه. من خودم با کوین خیلی حال میکنم. مثلا کلا واقعا احساس کنم یکی از بهترین اتکا با کوینه.
حالا که کوینم همینجا داره میمیره هیچ کاری هم براش نمیتونم کنم. یه ذره جون بدم با این بهش و نمرد جانم. استراتژیکی بالا. خب الان دیگه میمیره فکر کنم. بله الان داره فانیو ودا میگه. فعلا 4 تا دراگون 3 تا دراگون دارم. ببینم این 3 تا دراگون چیکار میکنم. 75% رو ترکونیم. خب کاش اول بره سراغ نیروهای حمله‌ایش، چون الان بریم سراغ اونور ترور میکنم. نرید خب اونور دیگه. خب ببینیم شانس میاریم. یه دراگونمون هم از اونور اومد اینور که بشیم 3 دراگونم. سخت‌تر حمله کنیم، حواسشون رو بیشتر حمله کنیم. خب خدا رو شکر یه دراگون رفت به سراغ یه چیزی. بزنید دیگه اونو. خب الان وقتشه و 3 ستاره شدیم. بله 17 ثانیه البته مونده. شانس با ما یار باشه و 17 ثانیه رو بگیریم. شانس با ما یار باشه. 12 10 9 8. چی میشه این بازی؟ 6 5 4 3. همه تون حمله. شانس. خب اینم از اولین ویدیوی من با میخوایم با یه دونه دیگه اکانت هم بزنیم. ولی فعلا خدافظ.